سلام، به قسمت 32 لودینگ خوش اومدید. توی قسمت براتون از عجیب ترین کنسول های بازی تو تاریخ میگیم، از بلایی مثل فوت کردن های کارتریج سگا میگیم که کنسول های بازی سرمون آوردن، و البته نگاهی به مهمترین بازی هایی میندازیم که این هفته منتشر میشه. قبل از اینکه سلام کنی، زود تند سری در یک خط به من بگو چه قرمز های خوش رنگ و هماهنگی. میدونیم فالات بررسیش در دست احداثه، نظرت کلی در یه خط، در یه خط بعد سلام کنیم. ناامید کننده و دوست داشتنی. بسیار زیبا. سلام. خیلی خوش اومدیم به لودینگ 32. به لودینگ 32 خوش اومدید. چه خبر؟ قرمز. آقا داستان چیه؟ ما گفتم بیا بشین اینجا قرار حرف بزنیم. بله، اوپنینگ برنامه رو دیدین؟ بله. در واقع قسمت آغازین برنامه رو دیدین، سعی کنیم فارسی صحبت کنیم دیگه. اما این هفته یه ذره جالب موضوعمون. آره، موضوعمون یه کمی به قولی گفتنی رفتیم در زمان سفر کردیم. آفرین. دست درد نکنه. خاطراتی برام بود. بله. دو تا آیتم خیلی جالب داریم. بله. به من گفتن نزن رو میز. بله. از اون پشت بچه ها الان خواستن یه چیز پرت کنن سمت نادر نگردن. که خودم فهمیدم. بله. از آن نترس که سر به توی دارد، نه از آن بترس که های و هوی دارد، نه برعکس. تایگو خیلی هماهنگ با من، کدوم زر مثلا جارو به دنبش نمیبست، تو سوراخ نمیرفت موش. درست. اینو دو تا آیتم آماده کردیم، دو تا آیتم جالب و جذاب و البته فان راجع به کنسول های بازی. هر چی راجع به بازی صحبت کنیم بس کافیه. کنسول ها که ببینیم چیه. بله. چی؟ بله. دو تا آیتم داریم، یکیش تاپ 5 که عجیب ترین کنسول هاست، یعنی باورتون نمیشه اگه ببینید. واقعا باور ما خودمون هم باورمون نمیشه. هنوزم چند تا بچه‌ها هستن بیرون که باورشون نمیشه، ولی خب ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم بهشون توضیح بدیم که واقعا این واقعیه. یه پرونده هم داریم از بلاهایی که کنسول سرمون آوردن. من خاطرم هست، بنده خاطرم هست. بلد. فیلم سگا رو انقدر فوت می‌کردیم سر بنده درد فوت دونمون قشنگ میترکید. یه موقع انقدر دیگه دوره ولی فوت می‌کردن ما دست به دامن همسایه‌ها می‌شیم، پدر مادر برادر دیگه. بابا مثلا حالش دو سه بار بنده خدا پس. ای بابا خوبه، ان شاء الله خدا رو شکر. ای بابا بذاریم به تخت. خب بذار همیشه بریم دماسنج رو ببینیم و بیایم پیشتون. بودو بودو که فصل جوایزه. بیا این ور بازار که یه بتل رویال دارم به اسم فورتنایت که تونسته بشه بهترین بازی چی شد؟ بله درست شنیدین، هفته پیش مراسم معتبر جویستیک طلایی سال 2018 برگزار شد. در کمال تعجب خیلیا بازی فورتنایت تونست از این مراسم لقب بهترین بازی سالو بگیره. آقا نه اینکه ما با این بازی ها مشکل داشته باشیم ها، نه به خدا، ولی بابا اینقدر بازی خفن منتشر شد امسال، جایزه رو باید بریم فورتنایت؟ آخه داریم به کجا میریم؟ خدا به خیر کنه. البته توی رشته‌های دیگه واسه خیلی بهتر بودا. Red Dead Redemption 2 تونست جایزه بهترین بازی سال از زیر منتقدا بگیره و بازم دمشون گرم، و God of War هم کلی جایزه گرفت. از اون طرفم هیدتاکا میازاکی سازنده بازی‌های مثل Dark Souls و Bloodborne جایزه یه عمر فعالیت هنری رو دریافت کرد. ولی آخه فورتنایت بهترین بازی سال؟ شیپ بام. دیدین وقتی میدین توی جمعی یه آدم معروف پروف هم هست همچی دماغش میگیره بالا و کسی رو تحویل نمیگیره، و شما هم از اونور بهش تیکه میندازین آقا دیر اومدی میخوای زود بری؟ دقیقاً سونی با خبری که هفته پیش اعلام کرد همچین حسی رو داد به طرفدارش. حالا چرا؟ چون که این پیرمرد ژاپنی اعلام کرد که خیلی شیک نمیخواد توی ای 3 2019 شرکت کنه. بابا خب حیفه، بیا اونجا لااقل یکم راجع به پلی استیشن ویتا و پلی استیشن تی وی حرف بزن، ولی فقط تو بیا. البته که برای بقیه شرکت‌ها نبود سونی بد نمیشه و میتونن کلی از فرصت سوء استفاده کنن، ولی خب از این ورم غیبت یکی از رؤسای اصلی دنیای گیم یکمی همچی تو ذوق میزنه دیگه. از اونورم معلوم نیست حالا سونی چیکار میخواد با اون بکنه. یهو دیدی یه کنفرانس جدا میذاره، لاست اف اس پارت 2، دث استرندینگ و گوست اف تسوشیما رو با هم منتشر میکنه، کنارش هم به هر کی که اومده اونجا یه پلی استیشن 5 میده. اینجاست که میگن شطور در خواب بیند هم بدانه. بله اول دماسنج عرض کردم خدمتتون که فصل جوایزه. باور نکردید، کمتر از 3 هفته دیگه مراسم گیم اوارد 2018 برگزار میشه. حالا هفته پیش بالاخره نامزدهای این مراسم مشخص شدن که همونطوری هم که میشد انتظار داشت همه قولای دنیای بازی که سال پیش عرضه شدن توی بخش‌های مختلف نامزد شدن.
خب قطعا خفن ترین رشته تو این مراسم هم بهترین بازی ساله که Assassin's Creed Odyssey, Celeste, God of War, Spider-Man, Monster Hunter World و Red Dead Redemption 2 نامزدهای دریافت جایزه شن. یعنی اگه سلست بهترین بازی سالو نگیره، اگه جایزه نگیره، یک قشقرقی به پا کنم من که اون سرش ناپیدا. واقعا بهترین بازی سال بود. وسط برنامه هست، ببخشید. بله، خدمتتون عرض کنم که بازی فورتنایت که اون قبلتر یکم بالاتر جایزه بهترین بازی سال بله گرفته بود، اینجا تو بخش چند نفر نامزده. خب آقا درستش هم همینه دیگه. خلاصه که برای اینکه بفهمیم کی جایزه رو میبره و قرار تو گیم اوارد چه بازیایی نمایش داشته باشن، باید تا 15 آذر ثبت. فورتنایت. حالا کجا رفتی؟ ببخشید، بفهم بشید، من عصبانی شدم. یه اتفاقی که افتاد این هفته، خب جویستیک خب مراسم معتبریه نادر، گلدن جویستیک معتبره و البته میگم نظر مردم بود بازی، ولی باز مثلا به نظر من لیاقت قرار گرفتن توی کاندیداها رو هم بازی فورتنایت به نظر من نداشت. ببین ما از فورتنایت باید به عنوان یک آرزه ببینیم دیگه. آرزه منظورم اینه که یه چیزی که رشد کرد یهو خیلی وایرال شد، به عنوان یه چیزی ببینیم که یه اتفاق، یعنی حالا اگه به عنوان یه اتفاق باشه اتفاق بزرگی بوده، به نظرم میتونه تو نامزده باشه، ولی اینکه انتخاب بشه به عنوان بهترین بازی سال و من موافق نیستم. نمیدونم آره و... مثلا واقعا ردت به نظرم این گزینه آخه داستان آکونت و نامزدای همون هفته نامزدای گیم اواردز هم مشخص شدن. ردت، اسپایدرمن، گاد آف وار، اساسین کرید آدیسی و سلست و اگه جای انداختم نمیدونم اینا بودن و اینا هر کدوم از پنج تا رو که نگاه میکنی بازیهایی هستند که فوق العادهن. خب و توی بخش مالتی پلیئر فورتنایت نامزد شد که خیلی منطقی تره به نظرم. منطقی تره آره، بازی گروهی. نمیدونم حالا باید ببینیم که به خیر ختم میشه یا خیر. ولی چیزی که تو دماسنج نوشته بودی خیلی عصبانی بود. عصبانی بود، یعنی من دیدم که واقعا عصبانی هستی. عصبانی نباش. بلاهایی که کنسول سرمون آوردن یکی دوتا نیست. مشکل ها یکی دوتا نیست، باید این هفته پاریس. بلاهایی که آره بله تقیه بلاهایی که کنسول سرمون آوردن یکی دوتا نیست و توی این پرونده هم میخوایم دقیقا اصلا این بلاها صحبت کنیم. بعضیاش براتون آشناست، سه چراغ و آره، چراغ زرد و آره سه چراغ 360 چراغ زرد سیرم بد بود. آره اونم بد بود. نمیدونم شده بودی من نه. خدا رو شکر نشدم، ولی تا دلت بخواد 17 18 بار سه چراغ گرفت. من دو بار پیس سیرم چراغ زرد. بریم ببینیم، من یه خاطره راجع به ایکس باکس 360 براتون تعریف کنم. پس بریم این آیتم با هم ببینیم. کنسولا واسه سرگرمیان. دم بدیم رو بالش و متکا، پاها رو بندازیم رو هم حله حوله کنارمون رو تا جون داریم بازی کنیم. اما این وسط چی میتونه ضد حال بزنه؟ چی میتونه ما رو از یه آدم شاد و خوشحال به یه برج زهرمار تبدیل کنه؟ وسط بازی کردن چی پیش میاد که زمین و زمان رو فوش بدیم و هر کی جلومون صبر نشه رو بگیریم و له و لورده کنیم؟ بذاریم با هم بلاهایی که کنسول‌ها تو تاریخ سرمون آوردن رو مرور کنیم. کنسول بازی همیشه خوب نیستن، همیشه دوستایی نیستن که ما رو سرگرم میکنن. اونا میتونن بچه بدی بشن، اونا میتونن یه شیطان بدذات، یه موجود کریه باشن که روز و شبمونو به گند بکشن. کنسول این اصل هشم شاید حتی یه لحظه هم شما رو اذیت نکرده باشن، شاید اصلا تو ذاتشون چیزی به اسم آزار دادن وجود نداشته باشه، اما آبجی و داداشای بزرگترشون، ننه باباهاشون یا حتی بیشتر بابا بزرگا و مام بزرگاشون اونقدر بلا سرمون آوردن که تو عمر داریم یادمون نمیره. بذارین از عقب بیان جلو، یعنی از پیرمرد پیرزنای صنعت بازی از آتاری 2600 یک گندبک با اون دست خلبانه لعنتیش براتون میگیم. اون موقعی که حالیمون که نبود، فکر میکردیم برداشتن دسته هواپیما رو کندن آوردن دادن ما بازی کنیم. اما درست وقتی که میرفتیم تو حس، اون لحظه که تو اوج لذت و عصبانیت با همه زورمون داشتیم با دسته خلبانیش بازی میکردیم، زارت دسته نازنین آتاری 2600 از جاش کنده میشد. اصلا خنده‌دار نیست. پشت این کنده شدن دسته پر از غم و اندوه بچهای دهه‌شصتیه. کاش البته مشکل فقط دسته بود. یادمه اصلا میگفتن اگه این کنسول رو وصل کنی به تلویزیون، تلویزیون میسوزه. برو درس تو بخون.
این دروغ بزرگی بود که ما رو میفرستدن به این نخود سیاه تا بشینن سریال های خودشونو ببینن. این جلوتر زمانی که بعد نفسمون رو تو سینه حبس میکردیم، لبها رو همچی قنچه‌ای میچسبوندیم به فیلم های میکرو و آخرش جوری فوتش میکردیم که نفس واسمون نمیمون. چی بود اونا؟ اونا چی بودن؟ باور کردنی نیست. اون زمونا بازی بالا نمیومد، بعد فوتش میکردیم. واسه نسل جدید اینا حتی شبیه به جوک هم نیست. آداپتورشو که نگم، یا اون دسته مسخره پر از نوستالژیکش که باید بازش میکردیم خودمون تعمیر میکردیم. روایت داریم بعضیا نصف عمرشون سر همین میکروی لعنتی تلف شد. اصلا خودو کنزول به کنار، ما معتادش بودیم. تا نصف شب میشستیم پاشو اونجا بود که با دمپای مادر آشنا شدیم. تو تاریکی شب داشتیم واسه خودمون بازی میکردیم، یهو یه دمپایی از دل تاریکی میخورد فرق سرمون، بعدش صدای ترسناکی که میگفت یا میری میخوابی یا با اون وامونده صاحب برای همیشه خداحافظی کن. همه این بدبختی ها رو سر کنسول سگا هم داشتیم. میکرو سگا درد و لذت رو با هم داشتن، دردایی پر از خاطرهای شیرین. بیایم زمان سیدی و پلیستیشن، این دیگه اوج خنده است. سیدی رو میذاشیم تو پلیستیشن، مموری و دسته ها رو هم وصل میکردیم و بازی بالا میومد، اما بازی لگ داشت یا توی منو گیر میکرد. اعصاب برامون واقعا نذاشته بود، اما چارش چی بود؟ کنسول رو برعکس کن. باورم نمیشه نصف ملت نمیدونستن با برعکس کردن کنسولشون میتونن بازی رو راحت اجرا کنن. اصلا چرا باید یه کنسول برعکس میکردیم که بازی اجرا کنه؟ نخندی. گریه داره، گریه. حالا همون کنسول یه نصف بالاتر، روشن کردن پلیستیشن 2 پر از استرس بود. یه کابوس وحشتناک که وقتی روشنش میکردیم هیچی بالا نمیومد به جز دوتا جمله رو اعصاب. دیسک تو کنسول بود، با دسته خودمون میذاشتیمش توش، حتی یه دونه هم خش توش نبود، ولی اون لعنتی با قرمز شدن صفحه میگفت دیسک تو کنسول نیست، یا نمیتونست دیسکو بخونه. اسم ارورش ترسناک بود، صفحه قرمز مرگ. از این ارور ترسناکتر تو تاریخ کنسولای بازی‌های ویدیویی نداریم. در حدی استرس زا بود که واسه بالا اومدن کنسول هر دعایی که بلد بودیم میخوندیم. این درست نبود آقای سونی، این استرس های عصبی الان همش تقصیر تو. پلیستیشن 3 کمتر اذیتمون کرد، اما بازم بعضی موقع همچی یقمونو میگرفت. یه چی داشت به اسم چراغ زرد مرگ، وقتی روشنش میکردیم یه چراغ کوچیکش زرد میشد و کنسول دیگه کلن بالا نمیومد، یعنی اصلا روشن نمیشد. شوخی نبودا، پلیستیشن 3 یه عالمه گرون بود، اصلا خراب میشد، عذاب بود. واسه درست شدنش بعد دلورودی کنسول رو میریختیم بیرون. حالا این هیچی، تا قبل پلیستیشن 3 ما کنسولمون رو به این میشناختیم که دیسک رو بذاریم توش پلی کنیم بریم تو بازی حالش رو ببریم. اما نسل هفتم اوضاع عوض شد، بازی ها نصب میشدن رو کنسول و گاهی نیم ساعت بعد صبر میکنیم تا شروع کنیم به بازی. بعضی استدیو هم که خدای نمک ریختن رو زخممون بودن، مثل همین کپکام، وقتی که دیویل میکرای 4 رو عرضه کرد به بازیکن ها میگفت برین واسه خودتون یه ساندویچ درست کنین چون 20 دقیقه باید واسه نصب بازی صبر کنید. جالبه. اما نوبتی هم که باشه نوبت ایکس باکسه. از اون خرس گنده شروع کنیم. ایکس باکس اوریجینال یه مشکل رو اعصابی که داشت این بود که دیسکو میذاشتی دکمه رو میزدی تا بره توش یهو زارت میومد بیرون، یعنی این زارت خیلی باید دقت کنید شما، بعد دوباره دکمه رو میزدی برگره سر جاش دیگه نمیرفت تو، یعنی دیگه حالا زارت که از این با زور دست هم نمیرفت تو. 200-300 بار خدا شاهده دکمه رو میزدیم بازم نمیرفت، آخرش بعد تو چکش میافتادیم به جونش. اما از 360 نگم براتون، از اون کنسول گور به گور شده که دلیل تازه‌ای برای خودکشی جوونا بود. کنسول کلی بازی خوب داشت، اما عوضش کلی هم بدبختی کشیدیم سرش. این یکی حتی اسم مشکلش هم از قبلی ها ترسناکتر بود، حلقه قرمز مرگ. وقتی چراغ قرمز کنسول بهمون چشمک میزدن، وقتی بهش خیره شده بودیم و عرق سرد رو سر و صورتمون جاری بود و انگار اکسیژنی برای نفس کشیدن وجود نداشت، همه چیز تموم بود. کنسولمون اوضاع بدی داشت و 360 نازنینمون پاش لب گور بود.
این بلایی بود که مایکروسافت سر ما آورد. اون زمونا تعداد کمی از تعمیرکارا بودن که میتونستن درستش کنن. در غیر این صورت باید با 360 خداحافظی میکردیم. هرچی پول بی زبون پاش شده بودیم میرفت تو چاه. این کنسول یه بدبختی دیگه هم داشت. وقتی دیسک تو کنسول بود و کنسول جابجا میشد، صدای ترسناک از دل 360 به گوش میرسید، انگار که یه تراکتور داشت توش ویراج میداد. دیسکو که در میآوردیم فاتحه، کنسول گند زده بود به دیسک. شاید کنسولای امروزی دیگه مشکل نداشته باشن، اما برای بستن این پرونده یه گیری هم بهشون بدیم بد نیست. کنسول نسلشون چه بلایی سر ما آوردن. حجم عجیب و غریب بازی ها، پولایی که واسه هر گیگ اینترنت بی زبون میخورن یه آبم روش، یا آپدیت های حجیم و مریضی که وقتی بازی رو شروع میکردیم یهو جلوی چشمون سبز میشدن. شاید به اندازه نسل‌های قبل بد نباشن، اما بلایی هستن که حالا باید تحملشون کنیم. و چه بسا تو نسل آینده اوضاعشون بدتر هم بشه. جالب. آقا ما یه بار 360 سه چراغ داد، بعد رفتم تو اینترنت سرچ کردم چه خاکی بریزم تو سرم. همین سرچ کردی؟ یعنی چه خاکی بریزم؟ خدا نکنه. یکی اومد گفته تو ویدیو تو یوتیوب بود، آقا یه دونه خلال دندون بذار لافن ایکس باکست بعد بپیچش دور هوله. این کارو کردم، 6 ماه کار کرد. 6 ماه کار کرد دوباره سه چراغ داد. اینجوری ما بازی می‌کردیم. اینجوری بازی می‌کردیم. خیلی جدیده. خیلی جدیده. بله. من خودم دو بار PS3 یلو لایت انقدر بازی کردم. اون بهش گفتن یلو لایت. آره. و کاری که کردم، من پاساژ امجد تا نرفته بودم. خب جمهوری اولین بار اون موقع رفتم لحوویو سه چهار صنعتی و پایتختم سیلیکون استودیو گرفتم. بله بله. و رفتم شروع کردم PS3 عمرشو داد به شما، ولی واقعا شفا کار کرد. واقعا دمش گرم. یعنی واقعا کار ما رو راه انداخت. چطور اگه دومی هم خراب شد، چطور دومی هم عمرشو داد به شما، ولی اونم باز شفا کار. من سه تا ایکس باکس خراب کردم. دست درد نکنه. ما با اینجور مشقت ها بازی گیمر. بله. خب آقا نتیجه نظرسنجی که صحبت بود، بهترین بازی از مجموعه فالات کدوم تو لودینگ قبلی؟ 1312 نفر شرکت کردن. رتبه 8 فالات تاکتیکس با برادرهود آف استیل با 6 رای که فکر کنم سازنده های بازی بودن. رتبه 7 خود برادرهود آف استیل 1%. رتبه 6 فالات 2 با 1% دوباره. 5 هم فالات با 2%. از 4 برو بالا ببینم. فالات شلتر اولین بازی و آخرین بازی موبایل مجموعه 63 تا رای برد 5%. رتبه 3 نیو وگاس شد با 11%. فالات 3 با 15% و فالات 4 هم با 65%. یه سوالی، من یه حدسی بزنم، انتخاب تو نیو وگاس؟ نه من 3 بعد نیو وگاس. آه یعنی اول 3 بعد نیو وگاس. خب چون من مثلا واقعا نیو وگاس عالی بود. نیو وگاس اون بازی بود که منو تونست جلب کنه. سه خب میدونید سال 2008 که اومد با جی تی 4 اومد. آره خب. بعد موقع که آره، ولی فوق العاده ترکون. آره. یعنی هم از نظر فروش خیلی موفق بود. یادمه 60-70 تا گیم اف دی ایر برد. یعنی مساوی بود در اون تو گیم اف دی ایر با جی تی. اونم به خاطر این بود که یهو مدرن شد دیگه. یعنی از اون حالت ایزومتریک اومد به حالت. کامنت ها رو بخونید. خب کاپهد زیر خبر یوبیسافت در مورد لوت باکس ها گفته که لوت باکس به خودی خودش مشکلی نداره، مشکل از جایی شروع میشه که باعث خراب کردن تجربه بازی مثل NFS Payback یا باعث پی تو وین شدن بازی مثل بتل فرانت دو باشه. کاملا فرمایش شماست. متین کیه؟ کاپهد بودی؟ کاپهد. ببخشید. کپتیویتینگ ها که بله یکی از دیالوگ های پست برندگان گلدن جویستیک اوردز رو گفتیم، همین که نادوانادر اول برنامه صحبت کردیم که فورتنایت بهترین بازی سال شد توی این مراسم، گفته احتمالاً اپیک گیمز شام داده. بعدم نمیگه خوبی داده. بعدم بفهم. بله. وی ارفان زیر پست حضور پررنگ نینتندو و مایکروسافت در قیاب سونی در نمایشگاه E3 گفته در جواب تیتر عرضم به خدمتتون که شرک خلوت باشه، قورباغه هفتیرکش میشه، هفتیر میکشه، البته هفتیر کش میشه است فکر کنم. بله بله. که من خیلی مخالفم. منم همینطور. یعنی حالا چون سونی نیست، در واقع مایکروسافت که قورباغه نیست، نینتندو قورباغه نه منظورم. آره دقیقاً. قورباغه نیست. آره من فکر کنم امسال بد موقع داره سوپر ماریو برادرز میاد اسمش، و اگر اسمش زودتر عرضه میشد قطعاً یکی از قوی ترین رقبای بله بله این بغل داره ساختمون میسازه.
اگه سر صدای میاد دیگه مجبوریم ضبط کنیم، نمیرسیم. کامنت بعدی رو براتون بخونیم از پدرام که یک خبر رفتیم که حضور پررنگ نینتندو و مایکروسافت کلا نهاده گفت. پدرام راجع به این نظرش گفته که گفته با اینکه خودم طرفدار سونی بودم ولی کم کم بدم اومد ازش و احساس می‌کنم که مایکروسافت اتنا بیشتری برای طرفدارش قائله. مثلا گفته با سرویس‌های خیلی خوبی که ارائه میده مثل ایکس باکس گیم پاس و پلی انیور و البته بکورد کامپتیبیلیتی و گفته در کل احساس می‌کنم ایکس باکس روند خیلی بهتری پیش گرفته. آره منم موافقم با درست. علی کریستوف روتن وایتس مستر مشکوک، چقدر سخته این سخت اسمشو. زیر خبر کمپانی ولو احتمالاً روی هدست واقعیت مجازی جدیدی برای بازی هاف لایف وی آر کار میکنه گفته هدست مجازی خورد تو فر سرت برای چی می خب چه فایده ای داره، نسخه سومشو بدید بیاد بذار کاملا باهات موافقت کنم. فرق سرت هم آره نه ولی این با بخش دوم کاملا درست نیست. کاملا با هم شما هم علی کریستوفر فروتن والز مستر مشکوک AKA مستر مشکوک. خب ریسر اگه شو نکنم ریسر آره داستان کامل سری فالات رو رفتیم که بهت گفته سلام این کامنت رو زیر پست لودینگ گذاشتم اینجا هم میذارم، لطفاً یه پست بدید از کوئست های پنهانی بازی ها، حتی اگه میشه یه چند تا از کوئست های پنهانی فالات 4 هم بذارین چون بعضیشون خیلی جالبن. چشم اگه یه روزی فرصت کنیم بازی آر پی جی این کوئست ها رو دارن خیلی هم جالبه. حتی خود Red Dead هم یه سری ردرشن دو هم یه سری پوسته خیلی بامزه داره. مثل M.Delisi زیر پوست نامزدهای های گیم اوارز 2018 گفت بازی سرس به عنوان یه بازی دو بودی خیلی خوب کار کرده. منم به عنوان کسی که از بازی لذت بردم میگم هر جایزه‌ای که ببره حقشه. یه چیزی دقت کردین توی همه قسمت ها God of War و Red Dead 2 با هم نامزد شدن، یعنی هیچ بخشی نیست که God یا Red Dead تنها باشن. این خوب رقابت جالبی رو ایجاد میکنه و من به شما بگم برای من برای شخص بنده بنده کوچکی هستم اما سلست بهترین بازی پارسال برای من با فاصله. سلست از نظر تو بهترین بازی Red Dead یعنی نیست؟ سلست Red Dead سلست اون طراحی مراحل مکانیزمای بازی گرافیک دو بودی اصلا یه چیز عجیبیه و تنها بازیه که بعد از مدت‌ها من دارم مرحله هاشو مثلا میخوام 100% کنم بازی رو، هر 100% تمامش مرحله ها 3 ستاره، یعنی 3 ستاره کنم با مکسیموم قلب و توت فرنگی و جانم. بله که چی تموم کنیم برنامه رو؟ بله تمومش کنیم. اکبره اجدره بگو برو بابا برو سلست واسه میگه تموم کنیم سلست دیگه. چقدر راجع به سلست صحبت می‌کنی؟ سلست وقتی هست Red Dead هست سلست بهترین بازی سال میشه؟ سلست بهترین بازی سال میشه؟ بالدر کامنت داده از God of War جدید، ببخشید خیلی سلس البته بگم ها سلس خیلی من بازی نکردم هنوز سلسو، یعنی دیدم تو بازی میکنی با هم مثال یه زدم بازی کردم کامل بازی نکردم ولی به نظرم Red Dead بهتر از سلس. نظر شما هم محترم همینطور شما تریلر بازی جدید ولی بازی کن جدی حالا جدی بازی کن خیلی بازی برو پی سی آره برو پی سی بازی کنم آره. چون سویچ ندارم. خب تریلر جدید بازی Devil May Cry 5 رو با محوریت بخش وید منتشر شده توی اکس وید 2018 که گفته سلطان بیچون و چرای هکن اسلش داره میاد به نظر بالدر و گفته خیلی دارم واسه طنز دانته تنگ شده. منم نظرش نزدیک فکر میکنم تو هم منتقدی که Devil May Cry واقعا هکن اسلش خفنی. آره ولی تو این چند سال خیلی بد بوده. حالا آره نه من به این خیلی امید داری ولی آره دقیقاً اوکی. خب بریم ادامه برنامه رو با هم ببینیم که بخش تاپ 5 عجیب ترین کنسول های تاریخ خودش گویاس به نظر بریم ببینیم. بریم ببینیم. کنسول ویو مستر اینتراکتیو قبل از هر چیزی انصافاً پدیده عجیبیه. حالا عجیب یعنی چی؟ یعنی اینکه این کنسول نه اسم درست حسابی داره و نه قیافه‌ای در خور توجه. این کنسول که قیافش به راپلم میخوره حدود 29 سال پیش یعنی سال 1989 توسط ویو مستر آیدیال گروپ به بازار اومد. این کنسول که فقط یک کنترلر داشت با قیمت ناقابل $120 عرضه شد. البته اینم بگم اون موقع $120 خودش خیلی پول بود. به هر حال از هر چی که بگذریم از کنترلر این کنسول نمیشه گذشت. راستش توضیح اینکه این کنترل دقیقاً چه شکلی بود خودش یه لودینگ جداگونه میطلبه و من فقط میتونم بهتون بگم کنترل آقای ویو مستر اینتراکتیو یه استیک به علاوه 5 تا دکمه رنگارنگ بود
این کنسول به شدت خلاقانه خیلی هم همچین مورد توجه مردم قرار نگرفت و کلن از اول تا آخر عمرش براش فقط 7 بازی عرضه شد. البته این رو هم اضافه کنیم که بازی های کنسول ویو مستر اینتراکتیو روی نوار VHS بله VHS ویدیو منتشر می شدن. میتونم بهتون قول بدم که اگه یه جای دیگه اسم نوکیا انگیج به گوشتون میخورد، فکر میکردین با یکی از گوشی‌های دیده نشده شرکت فوق‌العاده مشهور نوکیا طرفید. اما خب احتمالاً تا حالا فهمیدین که نوکیا انگیج اسم یه کنسول گوشیه. این کنسول گوشی فسقلی برای اولین بار توی سال 2003 با قیمت کاملاً موجه $300 به بازار عرضه شد. باید براتون جالب باشه اگه بدون خود نوکیا انتظار داشت که این دستگاه با این قیافه عجیبش توی بدترین حالت 6 میلیون واحد بفروشه، اما خب انگیج تا سال 2007 فقط 3 میلیون فروخت. نکته عجیب این کنسول اونجایی بود که برای اجرای یه بازی روش باید قاب پشتی کنسول رو در می آوردین، باتری کنسول رو هم در می آوردین و بازی رو تو جای مخصوصش قرار می‌دادین. ساختار جلوی کنسول هم در نوع خودش جالب بود دیگه. طراحای عزیز نوکیا که مجبور بودن قابلیت‌های یک گوشی هم توی این دستگاه بذارن، اونقدر دکمه روی صفحه جلوی کنسول چپوندن که برای صفحه نمایش جا نبود و سایز صفحه نمایش کنسول فقط 2.1 اینچ بود. تازه وقتی می‌خواستین به کسی زنگ بزنین باید گوشی رو از بغل می‌ذاشتین روی گوشیتون. بغل درست. کنسول متل هایپر اسکن بیشتر از اینکه شبیه به کنسول بازی باشه شبیه کیف پوله. این کنسول به اندازه ای زشته که انگار سازنده هاش تو مسابقه ای به اسم کی کنسولش زشتر شرکت کردن. البته خود سازنده هم انگار در جریان عمق فاجعه ای که به بار آوردن بودن. این کنسول خلاقانه رو توی سال 2006 با قیمت $70 عرضه کردن. یکی از ویژگی های این کنسول عزیز این بود که سازنده های زحمت کشیده بودن و قابلیت اسکن کردن یه سری کارت مخصوص رو هم به کنسول اضافه کرده بودن. دستشون واقعا درد نکنه. صنعت بازی‌های ویدیویی اما متاسفانه این کنسول رو درک نکرد و کلاً براش 5 بازی عرضه شد. این رو هم اضافه کنیم که عمر متل هایپر اسکن فقط 1 بود. در نهایت هم بعد از 1 قیمت $70 کنسول شد $10 و قیمت بازی‌هاش هم شد $2. الان هم حساب کنی ارزونه. کنسول دوکترکس یه تلویزیون بود که بهش یه کنسول هم وصل بود. همه چی با هم. این مثلا کنسول توی سال 1982 توی امریکای شمالی عرضه شد، توی سال 1983 پاش به اروپا و ژاپن باز شد، توی سال 1984 هم کلن از بازار جمع شد تا برای همیشه دنیای تکنولوژی رو تنها بذاره. یه نکته جالبه که درباره این کنسول وجود داشت این بود که بعضی از بازی‌هاش با یه تلق رنگی عرضه می‌شدن، تلقی که روی صفحه مانیتور قرار می‌گرفت و مثلا هدفش ارائه تجربه بهتر بود. این کنسول خارق‌العاده تو زمان ارزش $200 قیمت داشت و بعد از چند وقتم قیمتش به $150 رسید و یه مدت بعدم با $100 به فروش رسید. این اما آخر ماجرا نبود. یک کم بعد قیمت این کنسول فرانسوی $50 شد. حالا هی قیمتش رو کم کنی که ملت بخرن. ولی همین الان اگه برین توی سایت های مثل ای بی، اگه بخواین یه دونه وکترکس بخرین، یه چیزی حدود $350 باید پول بدین. یعنی از پلیس در حد پلیسیشن 4 پرو مثلا. سال 1995 خیلی سال مهمی بود، چرا که توی این سال ویندوز 95 عرضه شد، ای بی کارش رو آغاز کرد و البته کنسول فرا همه چی نینتندو ویرچوال بوی به بازار اومد. این کنسول که یک کنسول واقعیت مجازی بود تو روز عرضه با قیمت حدودی $180 روانه بازار شد. البته یه سال بعد هم کلن با جاش بازار رو ترک کرد. برای این کنسول در طول عمر یک سالش فقط 22 بازی عرضه شد. این کنسول البته قرار بود که به خاطر تکنولوژی به نسبت منحصر به فردش صنعت گیم رو تکون بده، اما خب نینتندو ویرچوال بوی عزیز که بیشتر از کنسول شبیه به کباب پزه، بعد از یه فروش 770,000 نسخه‌ای برای همیشه رفت. نکته خیلی جالب در رابطه با ویرچوال بوی بازی‌هاش بودن که همه‌شون نه رنگی بودن نه سیاه‌سفید،
بلکه سیاه قرمز بودن بازیشون. اصلا آدم بهش فکر میکنه سردرد میگیره. آخه چی فکر کرده بودین با خودت؟ وقتی به این کنسولا و حالا بقیه ای آیتم های این فهرست نگاه میکنیم، یه سوال ذهنمون رو مشغول میکنه و اونم اینه که آیا واقعا توی تمام مراحل شکلگیری ایده، ساخت، تبلیغات و عرضه این 5 تا کنسول عزیز، یه آدم حسابی توی تیم سازندشون نبود که بگه آقا جان، برادر من، استاد، مهندس، شما داری اشتباه میزنی، داری یه فاجعه به بار میاری؟ نمیدونم والا. جالبه. انگیج و من داشتم انگیج و بعد اینجوری میگرفتی تلفن حرف میزدی. به خدا میگم میکروفون نسخه اولش، میکروفونش اینجا بود، بعد 2.1 اینچ صفحش بود، بعد پیکسل پیکسل بود، سیمبیان هم بود OSش. بله بعد یادش بخیر. بله. هنوز دارمش. بله. منم عمودی 6620 داشت میپیچوندن از اینکه بیل بلکتش بسید. آره. چه گوشی بود. بله. بارها هم زیر تریلی رفت و هیچیش نشد. بله بله. خب حامد گرگان، یکی از پایه‌های ثابت بخش کامنتامون، بله، زیر مقاله مسابقه جف کلی با گیمز بیت درباره گیم اوارز 2018 گفته که مراسم پارسالش واقعا عالی بود و بی‌صبرانه منتظر نمایش و انتخاب‌های امسالم. نمایش هیجان انگیز مثل چیزی که پارسال دیدیم میتونه اهمیت این مراسم از رویداد ایفری و کنفرانسش از نظر میزان هیجان و سرگرم کنندگی بیشتر بکنه. به نظر من میتونه هیجان انگیز و سرگرم کنندش بکنه، اما اهمیتش از ایفری بیشتر نخواهد کرد. کاملا مشخصه. آقای بنفش، دانلود کنفرانس مطبوعاتی مایکروسافت در افتتاح رویداد ایکس او رو گذاشتیم. محمد جعفری زحمت میکشه، اگه خاطرتون باشه تو این چند سال براتون دانلود رو میذاره. آقای بنفش گفته به نظر مایکروسافت با این کنفرانس ها و اطلاع رسانی بابت خرید استودیوی جدید داره تبلیغات میکنه که مثلا ما نسل بعد بیشتر حواسمون به بازی نسلی هست، که البته خب خیلی همون دوان نسل بعد رقابت تنگا تنگ تنگ خیلی بهتر، خیلی هم جذابتر. چند تا هم کامنت بخونم از لودینگ. آره، مسعود 22 ولت گفته با تشکر، لطفا از مجموعه Elder Scrolls هم لودینگ برید حتما. چشم چشم. صدرالدین صفار هم گفته با تشکر از زونجی که تقریبا درباره هر سری بازی لودینگ میدید، اگه میشه یک لودینگ رو به سری بازی اساسنس کرید اختصاص بدید. این خیلی درخواست شده و میتونیم نویدین رو بدیم که این حتما تو دستور کارمون قرار میگیره. اساسنس کرید. اساسنس کرید. بله. ام ام بی هم گفته نمیدونم چرا وقتی تیترو خوندم این صحنه برام تجسم شد که آقای عیاری بعد از فیلمبرداری یه لبخند مرموز و شیطانی میزنه و همزمان هم سانترک گیم اف ترونز در حال پخش شدن و میره سوار ماشین میشه و برای لودینگ کیلزون نقشه میکشه. آفرین. خب از یوتیوب هم براتون چند تا کامنت بخونیم که برامون زحمت کشیدن بچه‌ها تو یوتیوب کامنت گذاشتن. فراموش نکنید که همیشه میتونید بیاین تو زومجی عضو شین، خیلی ساده است عضویت تو زومجی. میتونید بیاین برای ما تو خود وبسایت زومجی کامنت بذارید. اما چند تا کامنت از یوتیوب بخونیم. ناصر ملا حسینی گفته درباره داستان هیلو تو لودینگ پرونده بسازین. بله بله، داستان هیلو هم اتفاقا این کشش رو داره. بله دقیقاً. علی رودکی یه سوال خیلی مهم، فالات یه بازی نقش آفرینیه و یکی از رکن‌های مهم تعامل با محیط و NPC هاست. الان فالات 76 چه جوری نقش آفرینیه؟ من پیشنهاد می‌کنم تا بررسی آرش باشه. دقیقاً به نظرم صبر کنیم. آره. بهتره. آره. و کامنت آخر ایلیا XRZ گفته اگه بشه لودینگ در مورد سری کسلوینیا برید. چش. اینقدر درخواست زیاده و خب برنامه منم کاملا موافقم با کسلوینیا و افتخار گیم به نظرم کسلوینیا مجبور. حالا ولی خب اینقدر پیشنهاد زیاده، یعنی اگه مثلا میبینید مثلا یه موقع پیشنهاد شما تو برنامه اجرا نمیشه به خاطر اینکه اینقدر پیشنهاد زیاده که بقیه اجرا. خب من میگم تاختی بریم پیش میثم، تازه ها رو ببینیم، تاختی برگردیم. دست درد کن. خواهش میکنم. هفته گذشته بالاخره بعد از سکوتی 2 هفته‌ای شاهد عرضه بازی‌های با کیفیتی مثل هیتمن 2 و فالات 76 بودیم. این هفته اما تنها توی یک روز 3 بازی جذاب رو داریم که سلایق مختلف رو شامل میشه. اولین بازی Battlefield V ساخته استودیوی دایسه. برخلاف کال آف دیوتی بلک آپس 4، Battlefield V قرار بخش داستانی داشته باشه و گوشه ای از جنگ جهانی دوم رو تو 5 داستان مختلف روایت کنه که به قول سازنده ها این بار روایتی عمیق‌تر از نسخه قبل داره. از طرفی بخش آنلاین هم تغییراتی کرده و به ویژه تو کلاس های بازی شاهد جابجایی برخی سلاح ها و مهارت ها هستیم.
هرچند در زمان عرضه فایر استورم حالت بتل رویال بتلفیلد وی در دسترس نیست، اما هنوز هم میتونید تو حالت‌های مختلف از جمله کانکوست و گراند اپریشن با بقیه بازیکنان نبرد کنید. بازی بتلفیلد وی 29 آبان برای پی سی، پلی استیشن 4 و ایکس باکس وان عرضه میشه. یکی از شناخته شده ترین بازی های شبیه ساز که از قضا به صورت سالیانه تو دسترس بازیکن ها قرار میگیره فارمینگ سیمولیتور ساخته جاینت سافره. اگه قبل از این نسخه های این مجموعه رو بازی کردین یا میخواین دور از هیاهوی رد دد ردمشن 2، بتلفیلد 5 یا فالات 76 باشین، 29 آبان بازی فارمینگ سیمولیتور 19 رو از دست ندین. در جریان بازی وظیفه بازیکن‌ها کشاورزی و دامداریه تا با برداشت محصولات و انجام مأموریت‌ها مزرعه خودشون رو هرچه بیشتر گسترش بدن. سازنده‌ها ادعا کردن که فارمینگ سیمولیتر 19 یکی از بزرگترین و کاملترین بازی‌های شبیه‌سازی کشاورزیه و نسبت به نسل گذشته در زمینه گرافیک، محیط و فعالیت‌ها ارتقای چشمگیری پیدا کرده. اضافه شدن اسب برای گشت و گذار در مزرعه در کنار 300 وسیله نقلیه برای استفاده در کارهای روزمره از جمله ویژگی‌های دیگه فارمینگ سیمولیتر 19 هن. این بازی رو میتونید از 29 آبان روی پلی استیشن 4، ایکس باکس وان و پی سی تجربه کنید. تو این بین اما اگر دلتون یه ریسینگ خوب و البته خشن میخواد، بازی رکفست بالاخره بعد از 5 ماه این هفته برای کنسول ها هم منتشر میشه. برخلاف خیلی از بازی‌های ریسینگ، اون چیزی که رکفست رو به یه اثر جذاب تبدیل می‌کنه، خشونت افسار گسیخته بازی تو زد و خورد‌های بین ماشیناست. بازی در کنار حالت تک نفره همینطور از بخش چند نفره تا 18 بازیکن پشتیبانی می‌کنه که می‌تونین تو حالت‌های مثل دسمچ به مسافه هم برین. از طرفی تو بخش تک نفره هم کلی محتوا رو در مقایسه با قیمت 45 دلاریش داریم. تخریب پذیری خوب خودروها در هر تصادف و تنظیمات پرشمار مثل سیستم حفظ ثبات خودرو، ترمزهای ABS و جعبه‌دنده اتوماتیک تنها بخشی از خصوصیاتی هستند که تو بازی در دسترستون قرار دارن. رکفست رو 29 آبان روی پلی استیشن 4 و ایکس باکس وان از دست ندین. بله تاختی برگشتیم از زونجی. یه چیزی که من میخواستم اینجا بگم بفهم، خیلی ها از بچه ها منتظر مقاله گاداوار نیلوفر ابراهیم پورن. من یه چیزی میخواستم اینجا بگم، خود نیلوفر فرصت هیچ وقت نداره که بیاد تو برنامه، بخاطر اینکه خب تهران نیست، پیش ما نیست که بیاد تو برنامه، و به من گفتش که یعنی به ما گفت، به من داده گفت که بهتون بگیم که خیلی زود داره مقاله آماده میشه و خیلی هم مقاله خفنیه و وقت گذاشته براشوش، و گفتم که اینم بهتون بگم. خود ما هم تو کامنت خیلی میپرسن آقا این چی شد داستان، این همینه که به زودی آماده میشه. خب بریم پیش، این دفعه بریم پیش افشین از زومجی بپرسید که دو تا سوال بیایم و برنامه رو تموم کنیم. مرسی. خواهش. مرسی که هست. آیا Red Dead Redemption 2 DLC و بخش آنلاین داره؟ بازی Red Dead Redemption در حال حاضر با یه بخش داستانی کامل منتشر شده که تموم کردن اون حداقل 60 ساعت طول میکشه. راکستار اعلام کرده که قراره یه بخش آنلاین چند نفره هم برای بازی منتشر کنه که به زودی تو حالت بتا در دسترس قرار میگیره و همه کاربرایی که بازی رو خریداری کردن میتونن اون رو تجربه کنن. اما راجع به DLC ها هنوز کوچکترین اطلاعاتی هم ارائه نشده و مشخص نیست که آیا بازی قراره تو آینده بسته الحاقی داستانی دریافت کنه یا اینکه مثل GTA 5 آپدیت های بازی صرفا راجع به بخش چند نفره اون خواهد بود و قرار نیست محتوای تک نفره جدیدی داشته باشیم. منظور از سبک متروئدونیا چیه؟ متروئدونیا یکی از زیر سبک‌های ژانر اکشنه که بازی‌هاش شباهت زیادی از نظر مکانیزم‌های گیم‌پلی به بازی‌هایی مثل متروید و کسلونیا دارن. در واقع اسم سبک متروئدونیا از ترکیب دو اسم متروید و کسلونیا ساخته شده و به بازی‌های اکشنی گفته میشه که معمولاً دنیای بزرگی دارن و بازیکن با کنترل شخصیت اصلی باید با کشتن انواع و اقسام دشمن و هیولا و صد البته باس فایت‌ها
راه خودش رو توی این محیط پیدا کنه و به مناطق جدید ترش بره. البته بازی های متروئیدونیا معمولا جدا از عناصر اکشن، عناصر پلتفرمر و سکوب بازی هم دارن. از بهترین بازی های این سبک جدا از نسخه های مختلف دو سری کسلونیا و متروئید میشه به بازی هایی چون اکسیوم ورج، دد سیلز یا هالو نایت اشاره کرد. بله خب اینم از لودینگ 32. من یه توضیح کوچیکی راجع به نظرسنجی بدم. داستان اینه که چون این دفعه ما راجع به کنسول صحبت کردیم و میخوام یه مقداری خاطرات با مزه شما رو از مشکلاتی که با کنسولا داشتین بشنویم، نظرسنجی گزینه ای نیست. بیاین اگه دوست دارین هر کی یه خاطره با مزه از همین بلاهایی که کنسول سرش آورده توی کامنت ها بذارین، ما حالا یا سعی میکنیم گلچین کنیم یه چند تاشون رو بهترش هفته بعد بخونیم. خیلی پیشنهاد عالی بود، مرسی نادر. یه چیز دیگه هم من راجع به بررسی فالات 76 بگم، اونم اینه که خیلی ها میگن که آقا چرا نمرهای بازی نمیاد در روز بازی گذشته. واقعیت اینه که کالا تختش نسخه مخصوص ریویو نداشته و همه کسی که تو همه جای دنیا دارن بازی بررسی میکنن سب کردن تا بازی اصلی بیاد، از جایی که ماهیتش آنلاینه و خب باید یه همچه اتفاق بیفته، سرورها تست بشن اینکه چطور بازی کار میکنه. ما هم داریم بازی میکنیم اینجا تو زونجی فالا 76 و به محض اینکه بررسیش آماده بشه خدمتتون اونو منتشر میکنه و نوید بررسی بتلفیلد هم بهتون میدیم که اونم بزودی میاد. آره هیتمنم که دیدید دیگه، مرداد عزیز عملش کشته بود. مرسی که با ما بودین تا لودینگ 33. به خدای بزرگ میسپاریم شما. خدافظ.